وقتی مردهای همسایه انقدر دیر به خانه میرند تا طیف را بخوابند که نان از دست خالی پدر نخواهند، چه جای اشرت؟ مملکت صاحب داره، پادشاه باید به فکر رعیت باشه. رعیت کدام پدر سوخته؟ میراث کدام مخنث؟ این مردم انسانهای شریفی هستند، بسیار والاتر از همپالکی های فالوده خور تو. فقط مظلومند، ملتی که ادبش قناعت را فضیلت میداند هر سال دچار قحطی است. پس مجلس و عدالتخانه در این میان چه کارم؟ عدالتی که میگوید که آقازاده به دنیا بیاید، یکی خانه‌زاد.